اینجا بغلا خودوان کرده بودیم یک دبوجه میجه. با ما نرسیده. خب خیر پروا نداره دیگه. یک لیتر تیل فکر کو یک گیلاس چای از دیگه. یک گیلاس چای میخوام میشه. چه اگه پیش موتور یک گیلاس چای پیش موتر گیلاس چای فکر کو دیگه. یا مزه داره. ولی نمیکنه همیشه رفیق مول. رفیق تنهایی است. همین کت گل که آدم سر کار داشته باشه میگن دل آدم زنده می باشه. بله. از تو چطور زنده است یا نه؟ یا هم بی پیسگی خراب کرده. نه. در جوانی ها چی کار وار میکنه؟ در جوانی ها سب دیگه هر کاری پیش میامد میکنه دیگه. خوب و خراب. خوب و خراب. نه خوبش بگو. به نام خداوند یکتا هموطنان عزیز بیننده های خوب آریانا نیوز و عزیزا و خواهران و برادران که همیشه گزارش های ما را در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا بیننده هستین. چطور هستین؟ خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ فامیلا خوب است؟ انشالله که جور و صحتمند باشین و یک زندگی خوش و آرام داشته باشین. من خب امیدوار هستم همیشه میگم انشالله که خوب صحتمند باشین. اما باز شما نظریاتتان در پایین ویدیو شریک بسازین و ما بفهمم که شما خوب هستین یا نیستین. به هر صورتش با یکی دیگر از گزارش‌های ویژه ما خوش آمدین. امروز شنبه است دیگه. در افغانستان خوش شنبه است. بیرون از افغانستان آیا یا شاید رخصتی باشه، شاید رسمیات باشه. کسایی که در افغانستان هستن خب امروز روز اول هفته است و کلگی دیگه به سر کار و بار خود رفته و امیدوار هستیم که یک روز خوب برای همشان باشه. کسایی که بیرون از افغانستان رخصت هستین همین گزارش رو برین کیف کنین و ببینین، کیف کنین و لذت. ما دیگه نظر به کامنت های شما، نظر به گپایی که شما به من میگین که از مناطق مختلف شهر کابل بر شما گزارش آماده بسازم. این بارم تصویرها را خود دیدین دیگه، تا اینجا فهمیدین که من به کجا هستم. ما از مکرویان چهارم گزارش هم داشتم بر شما در گذشته، اما بخیر استی در سر سرک ما نخواستیم صحبت بکنیم و داخل آمدیم. نام خدا تغییرات را که ما دیدم اینی سیرایی که است. شاید کسایی که رفته بیرون از افغانستان اونو سرک از طرف هتل شاهین و داخل مکرویان چهارم آمده که این طرف اینی سرک دیگه چی میگن بیخی به مرکز مکرویان چهار میره. این طرف هم طرف بلاکا میره. اینجا مسجد شریف جامع حضرت امام ابو حنیفه است. در این قسمت شما تصویرش حتما دیدین دیگه پیش از شروع برنامه. اما چیز جالب دیگه ای که اینجا خوب یک بازارک جور شده. این از این قسمت تا به طرف سرک که برآمده به خود سرک عمومی که باز اون طرفش مکرویان 3 میشه، این طرفش مکرویان 4 میشه. اینجا خوب بازارک جور شده. باش همراه می کاکا کمی گپ بزنه. کاکا چطور هستی؟ چی حال داری؟ صحت خوب است؟ بیشی جانک جور است؟ شکر الحمدلله. بیشتر اینجا صدا کردن گفتم چی چرت میزنی تو کدی من نفهمیدم. من گوشته ما است. خب روز روزگار چطوره؟ ولی خوب است بنده الحمدلله شکر که چیزی باشه که نباشه خوب است شکر آدم بکشه دیگه. اگه نباشه چی کنی؟ هر چی مجبور هستم دیگه. بخیر باشی. این بازارک نوازده مکرویان 4. این کراچی ها را که میمانن اینجا. نواسته از کجا میایی؟ صبحی وقت می نه وقت می؟ از تو که نیماز که خالد میره مارکت از مارکت کمان میگه ساعت 8 اینجا میام دیگه. خانه کجاست؟ خانه در پشت می بلاکا است پایین. در این مکرویان 4 هستی دیگه. او در پشت دواخانه خانم خاکی است. خب نفهمیدم. خاکی است پخته بیست خانه کرایی. کرایی است. حالا که همی کرایی یا خب مقصد شو روز تشا. خدا پس الحمدلله. بخیر باشی. چطوره باز چیز سودا مودا میکنی نمیکنی؟ بامیه است کدوگک است بانجان است. بعضی روز هست بعضی روز نیست دیگه کم و زیاد میشه دیگه. امروز که زیاد کار کنی چقدر کار میکنی؟ 150 روپیه 120 روپیه 130 روپیه کار میکنی. زیادش 130 روپیه. 150 روپیه. حالی 130 روپیه خب یه چیز نمیشه. چی کنم دیگه مجبور هستم. در خانه هم تنها خودت کار میکنی؟ تنها رفتاش نفر است تنها من 150 روپیه. توکل ما به خدا. باز خوب از چوکی خداری. چوکی ولی کمانی مادر نه که چوکی کسی دیگه ما داده دیروز. کمردرد هم هستی ها؟ دیروز با ما کسی دیگه داده ولی. خب تشکر. بیشی راحت باش. خوش خوش باشی. تشکر. بخیر باشی.
خب ما هم دیگه اصل هدف و مقصد ما داخل مگریان 4 است. این بلاک اول است و این هم پنجره و هم دروازه بلاک اول. این بلاک ها بلاک هایی است که یک زمان کار ساخت و ساز این بلاک ها بعد از ای که حکومت دکتر صاحب نجیب سقوط کرد به گفته تصدی خانه سازی دیگه این بلاک ها کار ساخت و سازش توقف پیدا کرد و یک چند وقت پیش هم امو وسایلایی که روسا می ساختن مگریان 4 اینجا بود. اگر کسایی که به یاد دارن یا بس تصویرایش دیدن این بلاک ها کارش توقف پیدا کرده بود، اما تو نیمکاره مانده بود. باز بعد از این دیگه اینجا را شرک ساختن. این بلاک ها هم به نام بلاک های سرخ یاد میکنن، به نام بلاک های سرخ. همین مردم خود سرخ میگه دیگه. این را ما پرسان خواد کردم که بلاک های سرخ است یا کدام رنگ دیگه داره. منتها میگن که این بلاک ها را که ساخته به او حد و اندازه بلاک های سابق مثل او بلاک ها که پشت درخت است شما باز میبینید تصویرهایش که حالا درست معلوم نمیشه، یعنی نظر به او اقدر خوب ساخته نشده. اما با آن هم مردم ها اینجا در مگریان 4 زندگی میکنن. خوب است خانه باشه که آدم زندگی کنه و بگه دیگه. این تغییرات هم در اینجا است بعد از البته تقریبا 5-6 سال اخیر در حکومت سابق اینجا ساخته شد که نیمکاره بود. بر شما اول گفتم بیایم که بریم. اینی سرک هم که شما میبینین در این سرک بسیار کم از هموطنای ما می بود که حال نام خدا ویروبار از دو طرف های نمی دوکانا در اینجا ساخته شده. چطور هستی ماما؟ چی حال داری؟ فضل خداست. جانک جور است؟ جانک جو زنده باش. خدا کمت نکنه. چای خوردی؟ والا گوی ضعیف است. لادای تا یک داره نمیفهمم دیگه. من نفهمیدم گفت. گفتم از گوی ضعیف هستم صدای تا نمیفهمم. خیمه باید بلند گپ بزنم. بله خیر. چطور هستی؟ زنده باشی جانک. گلکا را به فروختن آوردی؟ والا خوب است دیگه مزه فروشات نیست. از کجا آوردی گلکا؟ گلا شمالی میاریم. خب عین از شمالی در اینجا میری؟ بگرام بله. بازی مصرف را فایده چیز میمونه؟ والا نیست. 1000 روپیه تنها کرا میخوره. مصرف زیاف است خراب میشه دیگه همیشه فروشات نداره. همین مردم ها یک در مگریان 4 است حتما میخرن دیگه کالا آوردی. باز خوب است دیگه قدر مزه بازار نیست فروشات نداره. فروشات نداره. فروشات نداره. همین روز گم میکنی؟ بله. همین یک 4 پام نمیشه کم زندگی در تیله یک ذره پیش بره. خوب است دیگه تو نزدیک کرده خوب است تو کنیم دیگه چاره نیست. خب یا خیر. اما همین کت گل که آدم سر کار داشته باشه میگن دل آدم زنده میباشه. بله. از تو چطور زنده است یا نه؟ یا غم بی پیسگی خراب کرده؟ زنده. رفتیم خداحافظ. در کارت برکت. بیاییم ما شما پیش بریم. مثل که پیشتر هم گفتم اینجا زیاد تغییرات آمده. از قصابی گرفته تا ترکاری فروشی تا دکانای دیگه در اینجا. تو باش که اینی مردم هم اینجا دیره کردن. همینجا خوب دیره خواه هست. جور هستیم. بخیر هستیم. خیراتیست. پیشانی ها ترش هست یا آواز هست؟ ها؟ پیشانی واز خوب است. گمش که ما بیخی مانده شدیم. چی گپ هست؟ قرار بقرار. بیخی؟ همین بازارکتون مزهش هست نیست؟ نه چی بازار است خانو کراچی ما زیادر آمدیم استاد کردیم از صبح تا شام خوبتن هستیم چیزی نیست. این مردم نیست دیگه نیست. مردم قرق شده بیادر به پیسگی به اوج خود رسیده. ما خیلی وقت از به مگریان 4 نامده بودم دینمی سرک. این از اینمی بازارک چقدر وقت شد؟ چقدر وقت میشه؟ بازارک 8 سال شده لاله. 8 سال؟ 8 سال 7 سال. ای ما دیر بعد آمدیم. خودت 8 سال است همیشه. ما کجا میریم دیگه؟ ما آدم گزارش ها مصروف هستیم بیادر در رویای سرک گاهی در یک منطقه گاهی در دیگه منطقه ای طرف دیر بعد آمدیم و دوستان گفتن طرف مگریان 4 برو. مگم یک کمک تو خفه شدم کمک نه زیاد به خاطر از اینکه کاروبار شما خواست. خواست ها مردم نیست دیگه. مردم کلا مسکین بیچاره بیکار بیروزگار. هر روز چی عاید باشه که بیادر بیان سودا بخرن دیگه بخرن. باز از اینجا کرا میتی؟ اینجا نه کرا نمیتی. اما تو راست؟ امور
رقم مارجانی. چیز خو نمیگن؟ نه چیز نمیگه. دم دوره سابق هم حالا نه چیز نیست. گوشه هستیم یک دونه. خیر والا کلگی گرفته است. من رفتم خداحافظ این رقم هیچ همین گپا نچسبید. کلگی گرفته است. من مایتون رفتم به خدا. که لعنت نخوره. نه خدا نکنه. خداحافظ. خداحافظ. بخیر باش. اوکا چطور هستی؟ صحت خوب است؟ زبان بند گفتن خب زبانت بند میشه. کارت خوب است؟ خدا مهربان سا. ها؟ چی کار میکنی؟ من گفتم یعنی حتما یک کار هست که جا گفتم کارت خوبه. چی کار هسته؟ پاپر خام. پاپر خام؟ پاپر خام اونجا هست تصویر چه ببینید. این پاپر از مندهی میری؟ میچلانه زندگی ده؟ خدا مهربان در رفتم با امان خدا. خوش باش. خوش باش. اینجا تصویر بلاکا خوب معلوم میشه. پیشتر در مورد بلاکا گپ زدم. این بلاکا خوب مقبول است و اینجا هم مقبول ساخته. یک زمانی که اینجا کارش توقف کرده بود اینجا میدان فوتبال بود و هیچ چیز اینجا نبود. آل نام خدا سرسبز بسیار یک فضایه که آرام هم داره. کاکا چی گپ است؟ مگریان چهار چی گپ است؟ جانه که جور است. بخیر است. کارمنده تلویزیون خوب هست. خدا کمتان نکنه. ما از آریانا آمدیم خبرتان بگیریم. زنده باشید. تشکر امر خدمت. خدا کمت نکنه. کاروبار میکنی؟ این کیوی است از ما. کیوی؟ کیوی کجاسی؟ کیوی ایران است. از ایران میه؟ بله سر. خب از ایران که میه باز شاید به ما قیمت میاره. خوب است حال نسبتا. چقدر میه به خود؟ بر ما 70 روپیه میایم. درمان صدی اونطور. 100 120 تومن. نه اونطور هم نه. مردم ضعیف است. خب فعلا. خانه در مگریان چهار است؟ نه ده کتوت. در کتوت زندگی. همین مزه مگریان چهار مانده نمانده. همین کلگی را که از اونجا شروع کردیم یکی حوصله‌اش گرفته بود، یکی از بیکاری گفت، یکی قرار چرت میزد. کم کم خوب میشه دیگه. تو یک دم نمیشه. یک دونه خانه را یک جور بگیری یک سال دو سال کاریت هم دوام میکنه. گلکاری خلاشه باز بعد از او سر رنگش فکر کنی. باز بعد از او سر توشک و بیادر بالش تو یاش فکر کنی. کم کم خوب میشه به امر خود. همه خانه جور کردن هم چقدر سخت است. ولی با یک کشور کلان تا که جور میشه چقدر وقت داری؟ یک 6 سال میگه. این دمی جایی که هستی چقدر وقت میشه؟ امکان داره 6 سال میشه. 6 سال. چی خاطره داری از این بازار که میشه کسی بودی دمی 6 سال؟ خوب است مردم جور میبریم در فضای آزاد. الهی شکر تبا میگه کای ما خوش است. اما یکی دیدم نسوار میزد. خودت میبینم سیگرت داده است. یا مزه داره. ولی نمیکنه همیشه که رفیق مول. رفیق تنهایی است. کاش که رفیق روزای تنهایی ما زیاد تفخوش باش با زیاد نمه. کاش که رفیق روزای تنهایی ما همین خوشحالی و خوشبختی و آرامی و امنیت و پیسه و فریمانی و ارزانی در وطن ما باشه. هرچی از خود وقت داره میایه بخیر. میایه بخیر. یعنی امیدوار باشه. 100%. دل ما نشکن. نه هیچ واده. بخیر باشید. شکر که جور هستی. زنده باشید. تشکر. دیدم طبقت خوش است گفتیم یک دو کلمه بقسم گفتیم. وقت بود ما روز 30 تا 40 تا 50 تا اشتغال میکردیم. ما دیگه در کنار بود پول شدن. از اون طرف تا این طرف دیدم کلی خو میزنن. نه خوام نیست باز دیگر خوبه. نه سعی کنین امی راست میگن از کرانا پرسان کنین. باز از طرف دیگر بازارکایشان خوب است دیگه. دیگه. خدا کمت نکنه. بسیار تشکر. ما میریم این طرف مکتب اون طرف است نه؟ مکتب سردار داوود طرف. در مگریان چهار یک تا مکتب است. یک تا دیگه در برای چهار. یک تا دولتی شمی. دولتی سردار داوود خان. بسیار تشکر. بیا تو چاشتت بخیر کجا هستی تو؟ خدا کمت نکنه. با عزت باش. چطور هستی؟ شکر الحمدلله. عرض سلام و ادب خدمت شما
و تمام کسایی که میبینه ما را خدا کنه که جور صحتمند باشه. خدا کمت نکنه. همین مرا که میگن علاقمند هستیم، باز ما هم تاجل میگم پرسان کنیم که زندگی چطور است. والا خوب است، شکر است، خدا را سپاسگزار هستیم. از بعض مشکلات هست چطور کنیم کلش هست. یعنی به خاطر که وقتی که ما محبت میکنن ما باید خبر شوم زندگیشان چی رقم. زندگیشان که خوب بود دیگه باز با ما یک علاقمند 10 علاقمند میشه، 100 برابر میشه. خوشی ما که مرا میگن علاقمند هستی. چی کار بار؟ والا فعلا خب بیکار هستیم. همینجا میگردیم. والا همه تو میگردیم، بیکار هستیم، کار نیست. خانه کجاست؟ خانه در قلعه مادمرخان است. قلعه مادمرخان یک نفر دیگه هم در کدام قسمت از مگریان 4 او طرف است؟ طرف یکتو ختم میشه، این خانه را میره قلعه مادمرخان بدون بلاکا. بله سر، بله سر. بخیر باشید. زندگی همیشه میکنی چند سال است؟ بله همیشه است، تقریبا از ما 40 سال میشه که میگه هستیم. 40 سال؟ بله سر. اینه 40 سال. در محیط منطقه تان کیا مانده کیا رفته؟ والا یک تعداد رفته، یک تعداد مانده دیگه، همین رقم است. بله سر. چه خیر، خدا کنه کلگی نره. نه انشالله خوب میشه، بخیر. امیدوار هستیم که خداوند فهمیدی لطف و کرمش کنه که از این مشکلات، از این بدبختی تمام هموطنای ما خلاص شود. به خصوص ما بشک چیز کار خدمتی نیست. با عزت باشید. تشکر. قربان شما. خیر باشید. خدا نگهدار. کم پیشتر آمدیم و در این قسمت باش بگویم در کجا هستیم ما. خب اینجا ناحیه نهم مکریان چهارم بلاک 20 باشنده بلاک 20 که بیرون از افغانستان هستیم. این هم بلاک 20. اینی سرک نمیفهم به کجا رفته، شاید به طرف میدان هوایی رفته باشه، به طرف یکتوت رفته باشه و همو قریره که پیشتر گفتن اونجا نامش یادم رفت که چی گفتن. تو باشه اینجا گپ بزنیم. مکتبم او طرف است، پیش مکتبم خاط رفتیم. سلام، چطور هستین؟ بخیر هستین؟ جانتان جور است؟ باش که اینجا بشینیم یک دقیقه. چی گفتی؟ خیرتی است؟ ما در خدمتت هستیم. خدا کمت نکنه. سایه چی یک سایه است؟ ولی خدا کنه که دل خوش باشه. دل خو هیچ وقت خوش نمیشه. سایه خوب سایه است، وطن ماست دیگه. وطن خودش وقت ما ایلا دادن نیستیم دیگه. ایلا دادنیش نیستیم. ولی اگه یک دیوالش هم باشه اینجا هستیم. ما همینجا هستیم، از گشنگیم بمریم اینجا هستیم، وطن ماست. امی هر چا خپل وطن کشمیر ده. خپل وطن کشمیر ده. حالا که بیادر از این وطن برای که بری در یک جای دیگه تا کمی سرنوشت جور کنی، یک چارپا پیدا شوه، تا که بیادر یک پرده و توشک و خانه اول خب مهم است که خانه کرایی را از کجا کنی کرایشه. همین خانه کرایی را بیخی مشکل است. این خود ما اینمی کراچی است، 8-9 نفر هستیم، دینمی گذران میکنیم، یک روز سیر یک روز گشنه و بازم خاک خود وطن خود اعلان میکنیم. بشک ما مال یک کار دیگر را گرفتیم، 3 وقت بیادر 1.5 وقت میخوریم که 1.5 وقت دیگهش فایده شود. تو خو همونطور میگی، ما کل چیزا ما 3 وقت 1 وقت میخورم. ما دیگه 1.5 وقت اضافه. تو نیم وقت اضافه. بخیر باشی. چی از کراچی ترکاری است؟ ترکاری گندنه است، نوش پیاز است، مول سرخک است. اینمی ترکاری باب است دیگه. پایگاه دیگه در مکریان 4 پیش بلاک 20. اینم اینجا هستیم. حال تازه آمدی از وقت است؟ نه یک 9-10 ماه میشه که همینجا است. بعد از همین تغییرات دیگه؟ از همین تغییرات اینم اینجا. سابق در کجا می بودی؟ سابق بیکار می بودم. سابق بیکار؟ گمش که پشت گپایش نگرده. پشت دیگه گپایش بگو نگرد بیکار. بیکار. خیر، حال همی روزگار چه رقمی است؟ چرخ روزگار؟ والا روزگار خو بازم در این حالات خود شکر میکشیم. خو مقصد تیر میشه، تیر میکنیم. یا توکل به خدا. آلی را کراچی ترکاری را اینجا ماندی میان میخرن یا ای که باید تیره ببری یگان جای دیگه بگرده؟ نه خو مایوب آدم هستم دیگه، جای گشتم نمیتونم. پایت مایوب است؟ پای ما مایوب است، از کمرم مایوب هستم.
طالب بیادری طور یک مسلمان پیدا نشده که بیادریش که مایی بادم از بین کده یک کمک کنیم یک چیز کنیم. این اینجا هستیم با دیگه چاره نداریم. آیا مایی باشه اولادا بچه جوان داری؟ نه بچه جوان ندارم. تنها نانور خودت است؟ تنها خودم هستم. اینیش بسیار سخت است. حداقل یک بچه جوان آدم داشته باشه که دست آدم خو بگیره. بچه کلانم 4 سال است. بسیار تشکر. او یخ داری دیگه بس؟ نه او یخ هم نیست، او گرم است. اینجا از کجا کنیم او یخ از کجا کنیم؟ بازم در میسایه اینمی با ما از یخ کده زیادتر است. روزگار که لق شد کل چیز لق میشه. بازم او یخ هم آدم پیدا کرد. ما یخ هم پیدا کردم. یا توکل ما به خدا. دمی وطن هستیم میمانیم، شکر که هستیم، شکر که جان جور داریم. خداوند ما و شما را میبینه. حالی وطن خدا که ما ایلا کنیم و وطن ما که خدمت کنه. حالی نصف ما بیادرای ما کسی ایران رفته و کسی کجا رفته، نصفش بیادری سی که درشان دادن، نصفش بیادر کشتن. حالی کجا؟ اول هم ایران که ما بریم، ایران ما را کی میبینیم. از رفتن هم چیز جور نمیشه. از رفتن هم ولی چیزی جور شود. دا عمرت برکت. بسیار تشکر. باشی. بخیر باشی. کاکا چطور هستی خودت؟ جانک جور است. قربان شما. پایک خودت هم اوگاره. ما مایی باشم. چی شده پایک؟ اسب خالده. از اسب؟ بله. اسب سواری هم میکنی یگان وقت؟ یک کم. تو شوقی به خاطر تفریح چی رقم؟ ما سمت شمال ترکستان هستیم. اصل صاحب همی اسب نگاه کردن و بسکشی یک نوع انانات ماست. یعنی دیگه یک چاپانداز هستی؟ خود میگن مقصد خود ما چاپانداز نمیتونه خب مردم میگه چاپانداز است. نه صحیح دیگه چاپانداز هستی دیگه. یکی خونوس که بیادر یگان و خادم از سواری میکنه در یگان جای یک دوره میزنه مثل ما که ما صحیح نمیتونیم، ولی خود چاپانداز هستی دیگه. خب مقصد تو در وقتای جوانی بودیم ولی خوب کیف شدیم سر دیگه. در جوانی ها چی کار بار میکنی؟ در جوانی ها سب دیگه هر کاری پیش میامد میکردیم دیگه. خوب و خراب. نه خوبش بگو. خوبش خوب مقصد شکار زیاد میکردیم سب. یعنی در جوانی ها زیاد شکار میکردی باز دیگه پسانا دیگه چاپانداز شدی. نه در جوانی هم در خورترکی سب وطن بودیم سب ترکستان اصل نگاه میکردیم، شوقی امور تربیه میکردیم، باز بسکشی بشد میرفتیم بسکشی میکردیم. ترکستان گفتی؟ ترکستان؟ والا ما همین 9 ولایت سمت شمال و سب مردمی غرب که ترکستان میگه. نه این گپا ما فهمیدیم. همین کدام 9 ولایت ترکستان؟ همین بامیان، بغلان، تخار، قندوز، مزار شریف، همین ولایت قطغن زمین. قطغن زمین است. بعضی قطغن زمین میگه، بعضی ترکستان میگه. این خیمام پیدا کرده میگه. ما هم دیگه قدستکم فکر نکنین دیگه کمک ما هم یک چیزا که از دیگه کمک داریم یگان گپا یگان معلومات داریم ما. بله. قطغن زمین صحیح دیگه. قطغن زمین صاحب نام دوم قطغن زمین است. اگر اول ترکا وجود زندگی کرده. خیلی حال خانه در بلاکای مکدونالد 4 است. خانه تو مکدونالد 4 است. خانه از خودتان؟ از خود باشه. اصل باشنده اصلی مکدونالد 4 هستیم. والا اصلیش هم نیستیم، شیم مقصدی تعداد که گذاشته شد دیگه برای ما صاحب پاردوان 105 منزل دور صاحب توضیح کردن. تقریبا چند سال میشه که پیش خود ماست. وظیفه داشتین سابقت منیجر؟ وظیفه در حکومت؟ بله صاحب. اون از اون برکت هم وظیفه بوده که این صاحب خانه است؟ این اصل برکت خدا و برکت وظیفه چی هست صاحب بگید. کل شین بزلا کل یک برگ درخت به امر خدا نمیخنده. بگید است بعضیا میگه برکت فلانی نه، برکت الله است. بخیر باشی. به شک دو شک نداریم. قیمت خانه پایین بالا شده در مکدونالد؟ خانه‌ای که مقصد یک $80,000 $1,00,000 روز که از 20,000 هم نمیگیره. یعنی مثلا 5 طاقه چند است؟ 4 طاقه. طاقه دو وقت $5 بود. $5,00,000 بود. حال چند؟ حال حساب $2 لک کس نمیگیره. 2 لک. 3 طاقه و 2 طاقه دیگه شاید یک 20,000 رسیده. اما خواهش شده باشه. حالا خب $20,000 داشته باشی گفتی از ماده گفت من چی میکنم که داشته باش. غیر بلاک سابق آماده باشن صاحبی که کرندا بودن ناتکمیل بودن. این مابین بلاکی که کرندا ماندگی بود. خودپاسان یک تعداد خود مردم پیسه جمع کرد، یک تعداد دولت کرد، وزیر مقصد جور کردن. این بلاک سمپل بود صاحب وقت یک سمپلش بود و دیگه
این شخص جور کرده و دیگه هم شخص شده. چند بلاک که کار ساخت و سازش توقف پیدا کرده بود بعد از حکومت دکتر صاحب نجیب بود نه این بلاک های سرخ میگن. بلاک های سرخ این میدانی که هست و بنای اونجا یک خانه شکوری دلاک بود دیگه یک میدانی بود اصلا برای تفریقای طفلا بودن. بازور سب چند دفعه وقت ما اینجا بریم سب خیلی بعضی برادرها اونجا اتصاب کردیم ولی که زورمند بودن با تجارت صاحب رو بازور خانه جور کردن. این چند بلاک جور کرد صرف میگه بازور طرف که تیر شیشه بزنند ما اون طرف 18 منزله و 15 منزله جور کرده. ماشین گنجایش هم داره نداره. ولی که این آخرین بلاکی بود که دکتر صاحب نجیب تصمیم داشت که از بی خودی بخارخانه ایلا قلعه وکیل میدان نوی 40,000 بلاک 6 منزله برای کارگرای خود بسازه. دیگه کسی صدا کنه که بیا خانه نداری بیا خانه بگی. ولی که به مقصد نرسید. ولی که آخرین بلاک همین بلاک بود. اون تکمیل بودی سمپلش انداختگی بود اون دیگه سب یک منزله جور شده بود. اون بلاک 5 تقریبا 60% جور شده بود. دیگه آخرین بلاک 4 این منطقه بود. دمو آخرین بلاک هم دیگه باز برای خودت رسید. این مقصد داره اون طرف از اگر چه سمپلش بود حالی بلاک ها جور شده ولی که پیش از ما اونجا بلاک نبود کردای گندم بود کردای گندم حالا این مکریان 4 حالا مکریان 4 اگر شاید تقلید نیست اگر مستقلان دکتر صاحب نجیب بود که از این بخارخانه گرفته ایلا قلعه وکیل و میدان اوینی 40,000 بلاک جور شد برای کارگرها توزیع شد بازم قسمان اون تمام دیگه سر در جوانی ها همینجا بودی چی رقم رفیقا و چکرها و تفریحا و بازی ها چی رقم؟ والا بسیار خوبش بود سر دیگه مقصد ناجی صاحب استاد ساده است که گپی این حقیقت های صاحب گپ فهمیدی؟ دیگه خوب وقتا بودن صاحب احترام بودن دیگه برادر گل او قدر عیاشی زیاد نبود ولی زیاد شده بود است یک ذره لوسی زیاد شده بود که وقتا که بود سفید استاد میشد که بچه دمیرکش چه میتونه احترام اخلاص احترام اخلاص صد تشکر یگان چای ما چیزا میجا میخواستی دیگه خانه خو نزدیک است میخوایم سر میول نو آمدیم میخوایم همین چیزی میخوایم صد تشکر در تلویزیون یگان نفر میبینیم قربان شامپیگی تست من مادام خانه افسردگیستم دیگه یگان وقت میبرم بیرون خدا کمتان نکنه خداوند شفای عاجل عمر بده برد زنده باشین تشکر قربان خدمت نیست به من با من خدا سه این امروز آجی صاحب یک دو کلمه گپ بزنم اگه سرم قار نشه کال من نگه برو تو چی آمدی در این وقت چی حال داره ایسه خوب است بخیر جانا که جور است سلامت باش خیر ببینم من در خیرتی است سلامت باش قربانت اول به من بگو که خانه همیشه است خانه بغلان است خب اینجا زندگی میکنی خانه بغلان است بچه ها همینجا است بچه ها همینجا است و ما فقط 5 روز بعید مانده بود بسیار زنگ زد که بیا اگرچه ما اونجا دیخانی داریم زمین داریم باز آمدیم تابال اینجا هستیم ما را نمیلا نمیکنه که تو باش پس در یک چند روز بعد پس در بغلان میریم اینجا چی کنیم اینجا نه کار است نه بار است هیچ چیز نیست بچه هم بیکار است کلش بیکار است بغلان کار است بغلان دیخانی خودی ما یک در زمین داریم ما میکا مقصد یک سرپرستش میکنیم با دیخان دادیم مقصد روزگار است زمیندار هستی دیگه در بغلان نه یک زمیندار نیستیم کم است یک 15 جریب زمین داریم زیاد نه 15 جریب تو میگی 15 جریب فقط که 15 رپا باشه 15 جریب خب بسیار زیاده نه زیاد نیست مقصد یک چیز نمیشه جان خوش بگو قدمی ولایت بغلان است فهمیدید چرا که 4 فصل حاصل میته صاحب کد بغلان شریف 4 فصل کدام ولایت 4 فصل حاصل میته یعنی ما برای تشریح میتونم که میگه لبلبوش گرفته جو گندم زغرش گرفته صاحب 4 فصل برای تشریح بغلان که صاحب متوجه هستی بغلان شریف ما صاحب 4 فصل حاصل میته 4 فصل 4 فصل باش که صاحب میگه از ما 2 فصل است این حال خودت بگو دیگه از ما اول گندم میکنیم و بعد از اون وقت جوزا که شد جوزا که درو کردیم بعد از اون نهال میکنیم نهال که شد باز برنج میبره شالی که پخته شد با شالی میشه شالی باز برنج میشه شالی برنج خود برنج همی سرخه همی در پلاو میشه ما مردم بخی پلاو خوب میته خیرال چرا این میره تیت نمیکنن دمی بازارا که از شهری دیگه خلاص هم که قیمت است ایره تیت میکنه چطور نه قندوز امام صاحب این قلعه و بغلان ایق برنجی که او داره در سمت شمال دیگه کس نیست هیچ در افغانستان همیشه یکی بغلان است یکی قندوز است تخار است امام صاحب است و این قلعه و خوجه باودین
از این کده بسیار زراعت پیشرفته که اول به گندم میشه و بعد از اون برنج میشه، برنجش پلاو میشه، هر چیز میشه. یعنی برنج زراعتی نیست. برنج زراعتی خوبش هست دیگه، پلاو میشه. نه یکی زراعتی را که از بیرون میاد دیگه. نه اون نیست، اون پرمال نیست. این برنج خوبش هست که خوب پخت میته، اون پرمال خوب پخت نمیته. یعنی می زراعتی میشه دیگه، من اشتباه گفتم. این برنج بسیار خوبش هست. این در مزار میره، در شبرغان میره، در کابل میره، در کابل کمچین میره که برنج پاکستانی زیاد میره. تجارتی نیست. تجارتی نیست. تجارتی خنیست، خو مقصدی او طرف تجارتی گفتم. در سمت شمال کلش هم برنج استفاده میشه. بخیر باشی. گپ ما رفت طرف بغلان. خوب بود دیگه که این سرش گپ زدیم، فهمیدیم در بغلان هم چی میشه در قسمت کشت و زراعت. بسیار زیاد تشکر. یعنی می سرک کجا رفته؟ یعنی سرک ما یک ذره نبالد هستیم چه دروغ می سرکی تو رفته. همین مکریانی 5 است. این طرف مکریانی 5 است. او باز 2 منزل داره، دو تا چی داره می تو 18 منزل است. مکریان 5؟ ها اون مکریانی 5 است. این 4 است و 5 است. 5 مال پیدا شد. این سرک تروک رفته این به دو سرک میدان برآمدن. همون که پیشتر من گفتم میدان هوایی همون صحیح است. بسیار تشکر. بخیر باشین آیسا. بخیر باشین. اگه خاتمه میری چاش تیر میکنیم ما به خدمت هستیم. خدا کم نکنه. برنجای بغلان نورده باشین. برنجای بغلان خوروان کرده بودیم یک دبوجه میجه. و ما نرسیده. خب خیر پروا نداره دیگه. سلامت باشی خیر. خداحافظ. خداحافظ. بیاییم که ما شما بریم طرف مکتب. سلام برسه. خوب هستین؟ کلگی گرفته است. چی گپ است؟ جور است انشالله. تراکر بخیر. تزبیه پرتو دیگه خیر غالبی کارگماندی عبادت. جور است انشالله. خیرتی است. تاکسی کاس خود. موتر است خدا از خود آدم که باشه دل آدم حداقل جمع می باشه کارم نکنه. نه والا از خونه نیست کار بار غریبی نیست دیگه. تیل قیمت مردم بیچاره و مسکین شده. تیل چند انداخت؟ 80 روپیه. 1 لیتر تیل فکر کو یک گیلاس چای از دیگه. 1 گیلاس چای میخوام میشه؟ چه اگه پیش ما تو از گیلاس چای پیش موتر گیلاس چای فکر کو دیگه. پیش از او کم یک اکسلیتر دادی گم است. همون گپ است. همون یک گیلاس زیادتر از 1 گیلاس کمک زیادتر میشه نه؟ نه زمان خام میشه. 80 روپیه. سابق بیادر اگه از این مکریان تا شارنه تاکسی را میبردی 100 روپیه. حال چند میبرد؟ والا سابق هم کرا بود حالا هم کراست. از حال که سابق یک آدم به صلاح به علا میشه در موتر میشه دروازه رو باز میکرد اونجا 1.5 ساعت 180 حتی این تا 200 میاد. حالا 1.5 ساعت نیم کس نمیره. یک چیز دیگه سابق در دوره قبلی و در دورهای گذشته پیش از او در مکریانا که وقت می آمدی در زیر هر بلاک در مسایقه‌کاش طرف تاکسی ها می بود باز کسی که پایین میشد بدون از اینکه میگفت چند دست چطور است میشیش میگه مرا اونجا ببر. همون حال همه تو مانده نمون. نه بابا نه. گفتم یک سوری که میاد 3 ساعت کده جگره میکنه که تا این تو میگه نه که اون میگه نه. خداحافظ. خداحافظ. پرت نمی تسبیح کار عبادت کنید توکل به خدا. بخیر. ما را از دعایتون فراموش نکنید. بخیر باشید. ما که دیدم تا اینجا تا همین جایی که ما رسیدیم به این گزارش واقعا که مکریان چهارم یک کمک گرفته شده. بچه ها نیستن در پیش هر بلاک تا 10-15 نفر از بچه ها می بود قسم میکردن میشیشتن صحبت میکردن درد دل میکردن یگان رازکای دل بود یگان گپکا بود اما حال فوق العاده کم است. مکتبم رسیدیم پیش مکتب. بیاییم که پیش مکتب شگپاست. دم پیش هر مکتب دیگه کراچی جاله و چپس و کتابچه و قلم و یگان چیزای خوردنی می باشه. این هم لیسه عالی شهید سردار محمد داود خان در مکریان چهارم. توانا بود هر که دانا بود ز دانش دل پیر برنا بود. صحیح خواندم نخوندم؟ اگه غلط خواندم دیگه ببخشید. در اینجا کسی نیست اما اونموش یک کاکای ماست. کاکا سلام.
جور هستی؟ و خیر هستی؟ بیشی مزاحمت نشیم. چطور هستی؟ جانک جور است. و خیر است. بیشی که داریم فالید بشینیم یه دقیقه اجازه است. ما مهربانی اونجا هم دروازه خوب یک چیز نوشته است میخوانم براتان. معارف مشعلی است برای تربیت سالم اولاد وطن. نام چیز کاکا خوب است؟ نام نصرالله است. چی؟ نصرالله. کاکا نصرالله چوکیدار مکتب است. بله. امی سال تاسیسش کدام سال است؟ 1389 1390 که بگیری یک 12 سال شده دیگه. خودت نو اومدی؟ من خودم یک 8 سال شده. 8 سال؟ دیگه نو نیستی زم سابق هستی؟ دیگه نو هستیم به حساب نو کیستیم ما. خدا کم نکنه. دختران و بچگان هستی مکتب؟ نه تا صنف 3 را چی داریم بچه ها داریم. باز از 3 که 4 شد از اینجا آجی قدیر میره. آجی قدیر در مکدان 4 است نه؟ مکدان 3 این 4 میشه. این مکدان 4 است. خب یعنی که از 3 به بعد است با 3 به بعد میره از اینجا؟ از 3 به بعد از اینجا میره. هم بچه ها هم دخترها؟ نه دخترها هست بچه ها میره. دخترها تا 12 است اینجا. خب به خاطر هم تغییرات و سیستمی که آمده دیگه تقسیم کردن ها؟ تقسیم میشه. حالا چوکیدار مکتب در بیرون مکتب از جایش از خونی باید در داخل باشه یا در بیرون؟ والا خب این طور است که امارات از دیگه. یعنی این تغییر به خاطر ما هم که در مکتب بودیم چوکیدار داخل مکتب بود. داخل مکتب. اما بعد از او دیگه این قسم یک چوکی را کت یک بوتلکه و در بیرون بر چوکیدار میمون. والا دیگه در بیرون دیگه باید هستیم دیگه در بیرون بیشتریم اگه که داخل می کار میشه میگه از شما داخل نمونین مواسناتش بگیری بیارین مردینه. اگر سیاسرها باشه میگه الهشان بده. مردینه را میگه نمونین. قاعده و قانون از دیگه. قاعده و قانون است. ماشکایتان آمده؟ ما شما آمد گرفتیم. ما شما سور ما نامده. یک ما شهود ما مونده بود بس خلاص. اصلا گرفته باشه. گرفتیم. چیزی شد چهار پرده. شکر است دیگه. خب اما خرچ لیم افتاوه که میگن چی؟ نمیزه که 5300 است اونمو بیاده بیزه میچلانه خدا بیچلانه. یا توکل به خدا. باز دیگه تا وقت رخصتی همیجا هستی؟ تا وقت رخصتی نمیجا هستیم. باز بعد از رخصتی میری داخل؟ بعد از وقت میریم داخل دیگه وظیفه‌دار شو میباشه و ما دیگه از بیسل پاکاری شروع میکنیم تا 3 بجه. تا 3 بجه 4 بجه کشور میخیزیم میریم. باز سبا صبحی وقت میریم. سبا صبحی وقت پس میریم. خیلی باشه. چوکیدارای مکتب ما را ما زیاد دوست داشتیم در دوره خود ما. به خاطر از اینکه همیشه زحمت ما را میکشیدن. یگان وقت یگان چیزها را پت از دان دروازه برای ما از دروازه اصول میدادن. ما خود رفیقی میکردیم. ما چون که حال مانده نمانده خب مقصد ما در دوره خود ما باز یگان چیز پیسه میدادیم. اما تو خپ چوب یگان چیزی را زن بغل دروازه برای ما اوز داخل مکتب تیر میکرد. حال چطوره؟ نه حال او گپا نیست. دخترها هست میره در او دروازه میره نگه پیردار چوکیدار میدوانشان نمیمونشان. او میخرن که از وقتی که میاین هر کدامش خود ادمال بکنه. هر چی کارشان باشه اگر برگر بخرن اگر پاپل بخرن اگر بیپسی بخرن هر چی بخرن اون کتی خود میبرن. چی وقتهایی بود اون وقتهایی که ما وقت بود دیگه. حال دیگه حالا میدارید دیگه حالش هم شکر است. خدا کم نکنه. شکر که جور هستی. سلامت مهربانی. خب فرصت ما تمام از با امان خدا. مهربانی کوکا جان. مهربانی. مکتب سردار محمد داوود خان هم بر شما تصویرش نشان دادیم و در اینجا یکی نمی لالا است. چطور هستی لالا؟ جان تو بیا نه اینجا بیا که چی گپ است؟ کجاسی؟ یک رقم فرصتی سی رفیقا و اندیوالات کجاست؟ اگه نیخدم اون وقتای سابق هم پیش این دکانکام دیگه هم تا این طرف شتگی دال کجاستن این بچه‌ها دیگه همون گپ است دیگه دیگه نه انشالله اوتر بچه‌ها نیستن که اینجا بشینن. نه اگه وقت میشستن خود دلپاکی و دلصافی بود که از بکس کار نداشت. حالا دیگه حکومت امارات آمده از ترس حکومت امارات
کسی نمیتونه؟ نمیشه نه خیر اجازه نداره. کار بار خود خوبه؟ شکر الحمدلله خوب است. برای مقصد خوب باشه. بخیر چیزی شده باشه باشین والا. تشکر بخیر باشه. خب فرصت ما تمام است. من کوشش میکنم که تصویرها را بر شما داشته باشیم از بلاک‌های سابق مگرویان چهارم. اگر فرصت باقی بود خود به یگان بخش دیگه مگرویان چهارم رفتیم. اگر نه اینجا خداحافظی میکنم تا فردا که باز هم در یک نقطه دیگه شهر کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خدا حافظ نگهدار همه باشه.